فقط یه لحظه میتونه این مزه گندو از ذهنم پاک کنه. خیلی دوست داشتم تستش کنم ببینم چه مزه‌ایه. توش واسابی داره که یه چیز سبز رنگ تنده، سویا سس داره و جینجر. این شکلیه دسته‌بندیش. از این میخوام شروع کنم. فکر کنم این شکلیه. فکر کنم توش پنیره. مزه برنج شیرین میده با ماهی گندیده. میگن برای اینکه طعمش تو هم میکس بشه بعد دهن رو بکنی یه پوری همشو بکنی تو دهنت با هم بخوری، نه بعد گاز بزنین. ببخشید. این یکی خیلی خوشمزه بود. جینجر چیه؟ زنجبیله. خیلی بدمزه است. اون دو بدمزه است. این یکی که علنا روش یه تیکه گنده ماهی خام گذاشتن، از خوردنی واقعا میترسم. بوی بدی هم نمیده. ببین چه مزه‌ایه. اینم خیلی خوشمزه بود. واسه این بریزیم کنارش با این امتحان کنیم. من سس سویا خوردم خالی خوشم نیومده، حالا شاید با اینا خوشمزه بشه. بریزیم اینجوری کنارش. این فکر کنم خرچنگه، توش خرچنگ خامه. مثل کرابا. آقای خرچنگ خیلی بد بوه، واقعا بوی بد دریایی میده. زدم تو این بخورم. امیدوارم توفش نکنم. عملیات توف کردن با موفقیت انجام شد. واقعا نمیتونستم اون رو خوب بدم. خیلی بدمزه بود. بگید که خوراکی خارجی بعدی که دوست دارید تست کنم واسهتون چی باشه؟ حتما میام اینجا واسهتون تست میکنم. صادقانه بهتون میگم که آقا خوشمزه است یا نه. این جزء چیزاییه که من دیگه نمیخورم.